Islamic Research Center. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برنامه خود را از طریق اینترنشنال اسلامیک ریسرچ سنتر استودیو آغاز میکنیم. ان الحمد لله نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زد علما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. در درسی گذشته، در مضمون گذشته، بعضی از اقسام شرک در معاشره مردم عمل کرد دارند، عمل میکنند، لیکن از حقیقت آن عملشان خبردار نمی باشند. با وهم و گمان خودشان عملی که میکنند خیلی خوب عمل است، اما در حقیقت آن عمل مشتبه ملتبس به شرک می باشد که این گناه کبیره است، ظلم عظیم می باشد. بعضی از برادران در معاشره بعضی اوقات پیش ساحر جادوگرها رفته از آنها بعضی مسائل را، بعضی واقعاتی که در خانهشان، در معاملاتشان رونما است، از تعلق از حقیقت آنها جستجو کرده، از آنها میخواهند که حقیقت این عمل را برای ما واضح شود، بفهمیم که کدام شخص در متعلق ما، در پشت سر ما این سحر و جادو را کرده است. از نگاه حدیث رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم واضح برای ما
معلوم می شود که رسول خدا چنین ارشاد فرموده است: شخصی که پیش یک جادوگر رفته، ساحر یا کاهن رفته، سخن آن را اگر تصدیق کند، در 40 روز نماز روزش، عباداتش قبول نمی شود. شخصی که معامله دارد، واقعی برایش رخ داده است در ذاتش یا و در اهل خانش، اگر پیش یک جادوگر، ساحر، کاهن رفته، از او جستجو میکنه، سخن ساحر، جادوگر را تصدیق میکنه و قبول میکنه، از نگاه رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم که فرمان مبارک است، 40 روز عباداتش قابل قبول نمی باشد. این در زمره شرک است. چرا؟ به خاطر این که اگر انسان نمازش را به طریق گفت خدا و رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم انجام بدهد، نماز بخواند، معاملات زندگیش را در کار و بارش کدام دروغگویی، مال مشتبه، حرام، حقی والدین، برادری، ذوی القربا، ذوی الارحام، همسایه‌داری را نخورده باشد، تمامی کسب او، عمل از او، کار و بارش حلال بده باشد و در خانش اولادهایش به نماز، روزه پابند بده باشند، در خانهش قرآن کریم تلاوت کرده شود، هیچگاه شیطان لعین مردود نمیتواند که در آن خانه داخل شود و برای آن اشخاصها کدام سحر و جادوی وارد شود. این پریشانی هایی که به ما می آیند، بالای ما صادر وارد می شود، علت این است که ما اولا عبادتی که ما میکنیم به خاطر خانه پوری، به خاطر قومداری، به خاطر دوست و برادری، به خاطر همسایه‌داری، تا که دیگر برادران مرا نگویند که تو نماز نمیخوانی، بی نماز هستی. اگر یقینا از صدق قلبی به نماز ما پابند شوم، عبادت خدا را بکنم، خداوند وعده کرده است هر آنچه که از من میخواهی من برایت عنایت میکنم. صراط الذین انعمت علیهم، و در هر رکعت ما اهدنا الصراط المستقیم از خداوند التجا و التماس داریم، میخواهیم الله ما را به راه مستقیم، به راه راست، به دین اسلام، به راه حق را روان کن. و آن انعاماتی که برای آن اشخاصهایی که قبل از ما گذشتن انعام کرده، همچنین برای ما هم آن انعامات را میسر بگردان. همچنین در معاملات من پیامبر گرامی صلی الله علیه و آله و سلم ارشاد فرمودند که در خانه‌ای که سوره بقره تلاوت کرده شود، شیاطین به مسافه 3 روز دور و دراز از خانه فرار میکنند، غایب میشوند. باید که ما خانه خود را مثل قبرستان جور نکنیم. قرآن کریم روزمره از شب یا روز بچه وقت اندازه که وقت برای من میسر می شود، یک سورت، یک رکوع، یک جزء تلاوت کنیم و بعد این نفل نوافل یا سنت‌های خود را در خانه بخوانیم، تا که فضل رحمت خداوند در خانه ما و شما نازل شود. فلا تجعلوا لله اندادا. بعضی از برادران دیگ پخته میکنن، پلاو یا گوشت، این دیگ پلاو را در دریاها، در جوها می اندازند
به خاطر چی؟ به خاطر این که کدام ساحر جادوگر برای اینها گفته است شما دیگ پخته کنید در دریا بندازید. این یکی از اقسام شرک است. اگر ما دیگ پلاو را در دریا می اندازیم، یک روز اگر ما انداختیم، کدام کرم است، کدام ماهی است، چیزی که در دریا هست، مرغابی است، پرند چرند می باشند، می خورند. علاوه از این روزها آن مخلوقات را کی رزق میده؟ لہذا از این که ما در دریا و جوها این دیگ پلاو را بندازیم، باید که ما در معاشره خود، در اهل خانه خود، عزیز قریب خود، همسایه خود، در قوم و قبیله خود این دیگ پلاو را تقسیم کنیم. این برای ما بهتر است. بعضی از اشخاص ها گوشت به اندازه‌ای که توانایی دارد گوشت را خرد کرده در قبرستان ها می اندازند. این تمام اقسام شرک است. این تمام ناجایز است. به خاطر این که از 1 کیلو 2 کیلو گوشت ما یک روز تو در قبرستان انداختی، کرمه ها و پرنده ها خوردن، آیا به یک روز در یک سال ما یک روز 2 روز که می اندازیم، دیگر حیوانات پرنده چرندی که هستن اینها تا به همون وقت از همون روزی که ما می اندازیم بعد به وقت خدا برای ما توفیق بده و دوباره بندازیم، اینها هم تا گریسنه و گشنه میمانند؟ نه خیر. این ظلم است. این ظلم است که برای ما و شما فهمانده شده، گفته شده است. این بسیار جهالت است. این تمام انواع رسومات خرافات است. باید که ما از اینها بپرهیزیم. و بعضی از سنگه های لشم خوبصورت در دریاها پیدا می شود. در بعض آن سنگه ها بعضی نقشه ها می باشد، بعضی خطاها می باشد. بعضی از مردمی است که آنها می گویند که این سنگه ها را بلکه در مزارها، در بعض جاده هایی که قبر است یا بزرگ است دفن شده است، اینها را می شانند. و عقیده ایشان این است که این بسیار خیل سنگ معتبر می باشد. این سنگه ها با دارای عظمتی هستند. این سنگه ها را شما از جایشان شور نده، اینها را نشکنه، اینها را ضایع نکنه، این طرف نکنه. چرا؟ به خاطر این که اگر از این سنگه ها شما استفاده بگیره برای شما نقصان وارد می شود. نه خیر. نقصان، نفع نقصان از این سنگه ها نیست. نفع نقصان از این مزاره ها و درخت ها نیست. نفع نقصان که از نزد خداوند می باشد، با اختیارات الله رب العالمین می باشد. اگر الله رب العالمین بخواهد نقصان برساند، دنیا همش یک جا شود، اما نقصان را از بالای آن انسان دور بسازند، دور کردن نمیتوانند. اگر الله برای کسی که بخواهد که نفع فایده برسد، تمام دنیا جمع شود، فایده که بر بالای آن انسان هست رسیده است، اون فایده را دور بسازند، منع کنند، نمیتوانند که منع بسازند، دور بسازند. چرا؟ اختیارات کل فقط به ذات الهی می باشد. این اختیارات، این تصرفات به نزد خداوند می باشد. برای هیچ بشر بزرگ، سنگ، درخت، قبر، آتش، ستاره، مهتاب، آفتاب نمی باشد. فلا تجعلوا لله اندادا. بعضی از اوقات بعضی برادران قسم میخورند یا میگویند، چنانچه در ابتدای اسلام بعضی از افعال بود، بعضی عملهای بود که مردم آگاهی نداشتند، میگفتند که ماشاء الله و ماشاء محمد صلی الله علیه و سلم. چیزی که الله بخواهد و چیزی که محمد صلی الله علیه و سلم بخواهد.
این کلمه شرک است. پیامبر گرامی صلی الله علیه و آله و سلم سرزمین عرب آگاه کرد، برایشان گفت این کلمه را شما بگذارید. ماشاء الله. فقط اگر شخصی که در قسمش ذات خدا را نمیگیرد، علاوه از ذات خدا به دیگر اشیاها قسم میخوره، این هم شرک است. چرا؟ قسم به غیر از ذات خداوند به مخلوقاتش درست جایز نمی باشد. بعضی اوقات کلام الله را، قرآن خداوند را به این قسم میخورند، اما قسم به قرآن کریم در حقیقت این قسم نیست. قسم به ذات الله می باشد و کلمات قسم سه می باشند: والله، بالله، تالله. البته قرآن کریم را من حیث تبرک منصفانه در نزد دو جماعت که با هم دشمنی دارند یا کدام اختلافات دارند، عقیدهشان این است که به همین قرآن کریم شما دست بیندازید، همین قرآن که به حقانیت ازی شما یقین اگر داری بگو که من این کار را نکردم، آگاهی ندارم. در میان دو جانبین بنا بر عقایدشان اگر این فیصله را بکنن، در این گناهی ندارد، چرا که عقایدشان به توحید می باشد. صرف به خاطر دفع آن معاملات و دشمنی که در میانشان اختلاف وارد شده است، آن اختلافات را میخوان دور بسازند. اگر کسی این در این معامله کدام کشی بکند که برادر قرآن خدا را در نزدتان نیارد، جانب مقابل چنانچه عقیدش کمزور می باشد، به خاطر دفع امو اختلافات و دشمنی اگر قرآن را از بینشان برداشته شود، امکان دارد که دشمنی اختلافات آنها زیاد شود. لذا در عقایدشان چیزی فرق می باشد. فقط من حیث یک منصف آنه فیصله در میانشان قرآن کریم را بگذارند. در این صورت آن دشمنی که دارند، آن اختلافاتی که دارند ختم کنند. و این کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا. مشرکین سرزمین عرب در شان رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و قرآن کلام الله بودن شک داشتن، اعتراض داشتن، سوال کردن. شکوه و سوالشان این بود که محمد صلی الله علیه و آله و سلم بر رسالتش آنها قائل نبودن. می گفتن که این کتاب را، این دعوای توحید را که به طرف خدا منسوب میکند، این را خودش جور کرده است، از طرف خداوند نیست. یک اعتراض. دوم اعتراض این بود که این کلامی که پیش میکند این کلام الله نمی باشد، ما این را کلام الله تسلیم نمیکنیم. دو اعتراض. الله رب العالمین بعد از اعلان توحید اشاره به رسالت، به صداقت رسالت و حقانیت قرآن کریم اشاره نموده است. بعد از اعلان توحید اشاره به صداقت رسول و حقانیت قرآن کریم. الله رب العالمین و این کنتم فی ریب مما نزلنا ارشاد فرموده، اگر شما در شک می باشه، و این کنتم فی ریب، اگر شما در شک می باشید، مما نزلنا علی عبدنا، بر آن چیزی که ما بر بنده خود نازل کرده ایم. خداوند می گوید آن چیزی که ما بر بنده خود، مراد از بنده محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، بر بنده خود نازل کرده ایم، اگر شما در حقانیتش، در نزولش
شک داره فأتو بسورت من مثله. الله رب العالمین برای مخالفین اعلان کرد، چلنج مقابله اعلان نمود، اعلان کرد اگر شما با قرآن، حقانیت قرآن کریم بر بنده خود که ما نازل کردیم بر این شک داره، شما میگوید که این کلام الله نیست، فأتو بسورت من مثله، شما بیارید یک سورت مثل قرآن کریم. فأتو صیغه جمع، بیارید، جور کنید، بسازید به زبان عربی مثل قرآن کریم، مثل 104 سورت می باشد، 114 سورت می باشد بباشید. آن سورتی که در نزد شما مختصر معلوم می شود، کوتاه معلوم می شود، کم معلوم می شود، با مثل آن یک سورتی از قرآن کریم شما همچنین سورت بسازید بیارید. ودعوا شهداءکم من دون الله، اعلان مقابله. الله رب العالمین اعلان خاص نکرده است، اعلان عام کرده است. و در سورت بنی اسرائیل الله رب العالمین ارشاد فرموده قل لئن اجتمعت الانس والجن على ان يأتوا بمثل هذا القرآن ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. الله رب العالمین برای پیغمبرش حکم داد تو اعلان کن که ای جماعت از جنیات و انسانها، قل لئن اجتمعت الانس والجن على ان یأتوا بمثل هذا القرآن، ای جماعت از جنیات و انسانها، ای گروه های انسان و جنیات، شما جمع شوه، آن شخصهایی را که شما من حیث بزرگ، من حیث معبود تبرک عالیشان مقام برایشان داده اید، در شأن آنها عقیده شما این است که هر آنچه که ما بخواهیم از اینها برای ما وارد میکنن، جور میکنن، برای ما میتن، درد ما را شفا میتن، مشکلات ما را دور میکنن. در شأن آنها شما بسیار عقاید مضبوط دارید. آن معبودان باطلی که در نزد شما خیلی معتبرند، عقیده شما در شأن آنها قوی می باشد، از آنها و از مریدینشان، از تمام آن اشخاص هایی که به آنها تعلق دارند در هر گوشه و کناری که هستند، از زمانی که خداوند قرآنش را نازل کرده است تا به روز قیامت اعلان است، تنها به یک 10 روز 5 روز 1 سال نه، بلکه از زمان نزولش تا به قیام قیامت این یک مقابله عام است که شما اگر بالمقابل قرآن یک صورت مثلی از این قرآن کریم یا مثل یک صورت از قرآن کریم یا 10 صورت از قرآن کریم همچنین هم شکل به معانی و الفاظ برابر بده باشند، به فصاحت و بلاغتش، همچنین در خطوط، در الفاظ، همه در آنچه که در قرآن کریم به طور معجزانه است، در آن صورتی که شما میخواهید که بسازه، از توانایتان اگر هست بیارید، جور کده، نوشته کده بیارید. ودعوا شهداءکم، در لفظ شهدا علاوه از خداوند، غیر از خداوند، با آن اشخاصهایی که شما معتقد هسته، عقیده داره در شأن آنها
و آنها مشکلات شما را دور میکنند. در هر گوشه و کناری که هستند، از جماعت انسانها باشد یا از جماعت جنیات باشد، همگان را برایشان بگویید، جمع شوید، با یک دیگر همدرد شوید، مثل قرآن کریم و یا یک سورت مثل قرآن کریم از سورتهای مثل قرآن کریم یا 10 سورت مثل قرآن کریم بسازید، جور کنید، ترتیب بدهید، بیارید. همگان مخالفین، کفار و مشرکین، همگان لاجواب شدند، همگان سرشان به زمین افتاد، همگان چشمه هایی که داشتند، گوشه هایی که داشتند خیره شدند، شنواییشان مرعوب شد، نتوانستند سر خود را بالا کنند و یک آیت بسازند یا یک سورت یا مثل قرآن یا 10 سورت. به هیچ اندازه تواناییشان نتوانست که آنها به مثل قرآن کریم یک خرد سورت از سورتهای خرد به شکل آن بسازن، جور کردن، بیارن، نتوانستند. در آن زمان جاهلیت مردم خیلی اشعارها با فصاحت و بلاغت اشعار می گفتند. اونها به خود را خیر فصیح لسان می دانستند، با اشعارهایش فخر ناز داشتند. لیکن الله رب العالمین در آن وقت به همگان چلنج مقابل اعلان کرد. هیچ از بلیغ و فصیح نتوانست که در مقابل قرآن کدام حرف، کدام لفظ یا آیت ساخته و اعلان کند و برای محمد رسول الله پیش رسول اکرم صلی الله علیه وسلم حاضر کند، نتوانستند. این کنتم صادقین، اگر شما در همین دعوایتان صادق می باشید، راستگو می باشید. دعوایشان چی بود؟ که این کلام الله نیست، ما این را کلام خداوند نمیشناسیم. اگر شما نمیشناسید و نمیدانید و نمیفهمید، خداوند برایتان مقابله را اعلان کرد. زمانی که شما لاجواب شدید، برای شما لازمی و ضروری این است که باید به حقانیت رسالت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم، به حقانیت قرآن کریم شما ایمان بیارید و تصدیق کنید که یقینا این قول انسان نیست، این قول جن نیست، قول گفتار بشر نیست، این کلام الهی می باشد. حتی اینکه در بعض احادیث از صحابه کرام، از بسیار مردمان مخالف و مختلف واقعات است که آنها اعتراف کردند، فهمیدند، با مو جهالت و زیدشان اقرار کردند که کلامی که محمد میگوید این کلام کدام ساحر و جادوگر نمی باشد. در این شعر اشعار ذائقه دیده نمی شود. چرا؟ بسیار فصیح بلیغ شاعر بودن آن مردم، آنها به ذات خود اعتراف اقرار کردند که این کلام است، یک کلامی است که در این ما بسیار اشعارها را شنیدیم، شاعرها را، شعرهایش را خواندیم، لیکن این الفاظی که در قرآن کریم است مثل اشعار نمی باشد، قول کدام شاعر نمی باشد. لہذا آنها با این زیدشان، با این تعصب و حسدشان، با وجود این تعصب و زیدشان اعتراف کردند، گفتند که یقینا که این کلام کدام بشری نمی باشد. لیکن با وجه زید عناد حسد آنها ایمان نآوردند. الله رب العالمین برایشان گفت فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَنْ تَفْعَلُوا، شما آوردن نمیتانید، شما جور کردن نمیتانید مثل یکی از سورتهای قرآن کریم و مثل قرآن کریم
یا یکی از سورتها یا 10 سورتها، در سورت هود، در سورت یونس، مختلف سورتها الله رب العالمین ارشاد فرموده است که این یک افترا است که آنها میکنند. اینها نه یک سورت آورده میتونند، نه 10 سورت آورده میتونند و نه مثل قرآن کریم در هیچ صورت نمیتونند که اینها به مثل قرآن کریم کدام الفاظ کدام صورت جور کنن بسازن بیارن. الله رب العالمین برایشان اعلان کرد شما نمیتونید، هرگز نمیتونید، ولن تفعلوا، هرگز شما نمیتونید که به مثل قرآن کریم کدام صورت ساخته بیارید. فاتقوا النار التي، زمانی که شما عاجز شدید، ناتوان شدید، شما و معبودان شما و همدردان شما و آن اشخاص هایی که در شأن آنها شما خیلی عقایدی داشته، عقیده مضبوطی داشته، وهم و گمانی داشته، آن همه عاجز شدن، بیچارگان سرشان خم شد، نتوانستن که حرفی بزنن. چرا؟ به خاطر شرمندگی بعضی آنها در ذهنهایشان بعضی سخنها میگفتن که اگر ما کدام حرف کدام لفظ اگر ما ظاهر کنیم یا صادر کنیم پیش مردم، اگر اون الان الفاظها را پیش کنیم، امکان داره که مردم و بعد از ما دیگر نسل بیاید در شأن ما به اسلام ما را ملزم کنند با الفاظهای ناشایسته یادآور شوند. از این لحاظ آنها نتوانستند حرفی در مقابل قرآن کریم پیش کنند. الله رب العالمین ارشاد فرموده فاتقوا النار التي، بترسید از آتش، بترسید از آن آتشی که ریزگرانی آن آتش را در می دهد انسانها می باشند و سنگها می باشند. این یک تخویف است، یک از طرف خداوند اشاره به این است که این مخالفتی که شما دارید بگذارید، چرا که گرفت خداوند سخت است. از آن آتش که در جهنم است، به خاطر در دادن آن آتش انسانها و سنگها را آورده می شود، آن آتش را به خاطر گرم کردنش آوردین ها را پیش کرده می شود. از آن آتش شما بترسید، ایمان بیارید بر رسول خدا و بر حقانیت قرآن کریم. اعد للکافرین، این آتش تیار کرده شده است برای کفار. در شأن این سنگ، در شأن این سنگ بعض اقوال هاست از عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه، ابن عباس رضی الله عنه و غیره از تابعین اقوال هاست که این یک سنگی بسیار سیاه می باشد. این سنگ سیاه به نام گندک سنگ که بدبوترین سنگ می باشد. زمانی که آتش زده شود، آتش شعله از این زیاد می شود. این قدر بدبودار است که آتش زمانی که به او نزدیک می شود، آتش به خود کش می کنه و شعله آتش زیادتر می شود. اشاره به این است که کفار را، مخالفین، مشرکین را در جهنم خیلی عذابهای سنگین برایشان داده می شود، وارد می شود. و من الله توفیق. اقول قول هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.